بسیار سستروی بود که بسیار گایم شد پیاسرو منده شد با کلو خسته شد منده شد مولین علمی که دخانه خمار از این لحاظ ما یک شکست خوردی که توتل و کاستینگی ورد از ما تعداد چی ازش تشتنی مزار بال نرم باید که او در 14-15 هزار توتل کاستینگی ورد از ما میرسید که او در آینده برای از ما یک دستاویزی خوب و دویم این بود که حلقه بسیار کلام بود از ایرپورت گرفته تا ارباب کرم خان رو ما یکو آدم نداشته بوده که این را دا هایکورت مو بود یا فریاد میکرد این را کیس میکرد که باید هیچی حلقه که تو از ایرپورت میگیری در ارباب کرم خان رو مبری این خود درست کب نیه حلقه بسیار کلام بود بلی از او کار نشتم لہذا مشکلات زیاد بود دیگه از این وجه کاستینگی ووٹ ما هم کم شد ووترهای از ما ووٹ نداده پس خانه های خو منده شده آمد و دانلی هم شروع بود در مابین هزارتاون هم خب برحال او گله سر جای خواسته نباید اینطور میشد تو شد لہذا باز ما در این وقتی جلسه مطلب از این جلسه ای است که یک سیت از ما مردم حضره هست او رو باید بیده حکومت مقتدر اداره ها حکومتی وقت باید سیت هزارتا رو بیده چای والا معصف میده یا قادر نایل میده یا یکو آدمی حضره دیگر میده ما دوی شکار نداریم سیت حضره رو باید حضره رو بیده یعنی نشستی از ما همی اظهاراتی از ما در پریس کلب هم رفته ما در عدالت هم درخواست داده ما در الیکشن کمیشن هم درخواست داده یعنی امروز یعنی جلسه هم مطلب شمیه که یک سیتی حضره باید داده شوه هر کسی که تو لایق نینگری بیدی این رو ما با توسطی میڈیا با توسطی سوشل میڈیا و که توسطی که شما در اینجا تشریف دارید این را ما از حکومت وقت مطالبه داره و میخواهی تا که این سیت ما را نداده ما قرار نمیشینی در هر صورت احتجاج از ما کیس از ما هر جای جاری است و یک چیز دیگه در خدمت شما عرض کنم که واقعی میتر برادران گفت که ما باید یک لیدر داشته باشی که از القام با خبر باشه از وودم با خبر باشه از حالات منطقه هم با خبر باشه در تمام مشترکه تمام نشسته قوما سردار معظم همیتر علما بزرگا جوانای ما علامه سفره منتخب کرده که یک جوان دلیر شجاع با استعداد تعلیم یافته بعد از این از توسط مزید کارهای هزارتان رو برا شود و سلام علیکم بسیار مهربانی آقای حیدری صاحب ما اگر قدرشناس باشیم بسیار لیدرهای خوب کلانهای دلسوز پدرهای بزرگوار داریم که همیشه خود قوم دلسوزی که در هیچ وقت دست قوم ریله نکردن ولی ما از جناب محترم حاجی حسین بخش صاحب خواهش منم دعوت میدم اینا را که بله استیج باید و خود شما اظهار خیال کنن باره دی شوی که در مو باره شگفت داره و انجام شده خود از ما حاجی حسین بخش صاحب الله
الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. رب إني لما أنزلت إليه من خير فقير. بزرگای قوم علامه محمد آصف صاحب و بزرگان ریش سفیده جوانا خواهرا السلام علیکم. چند روز پیش را که ما شما جمع شدی یک امید داشتی که ما بلده خو یک چیپو بگیری دازرگی مو یک چیپو ما بلده خو یک آدمی بگیری که حق از مورا حقوق از مورا خون شهدای از مورا نفرات
خب بخیر. السلام علیکم دوستان، انشالله که تمام شما صحتمند باشین. جلسه از طرف علامه آصف حسینی صاحب روڈی پینٹگان بود پالوی ولی اثر امام برگاه انعقاد شده در خلاف امضای داندلی که من دو حلقه بی 40 و بی 42 من انتخابات 2024 در خلاف HDP که رویداد شده در خلاف امضای است. هلو و محمد و آل محمد صلوات. محمد و آل بیت محمد صلوات. مرمو موضوعیم بسیار زیادم رئیس بچه اول منار مردم چیت منه عشق منه دیگه برادران گپ در اینجا بود که ما باید یک نفر برای خود انتخاب کنیم که صبح باوجودی که کمزور استی همون نفر از ما یک آدمی باشه که می آوازم ز کمزوران در جای رسنده بیت نه. ما در دوران سابق زیاد دور نمورم، یعنی اگر الیکشن بود مردم پراچه را وردد کامیاب کرد. زمانی که پراچه آمد گفتنار ما یا در یک گونی کولا در یک گونی آرد خریدم، جوانایش را در یک پاکیت سیگریتی 35 خریدم. دویم دفعه که پراچه آمد از روش در سرش آمد ما گفت حضره باشه، خواهی که هر دیوانه ما باشه باید حضره باشه. ما حضره را ووت دادم کامیاب کردم، مگر ما در اون میگردم امو حضره را که ما کامیاب منم ووت میدم او که بلی اقتدار آمد او چیز خیلی جور میشه برای از ما. او اوقات چه زیاد چه مورد که ما دیروز کی بودم و چی بودم او از دانچو گبایی برموشه که زیب نمیده برایش نباید بگه کم زره پسی پشت توخ کنه که تا دیروز ما کی بودم، تا دیروز ما چی اوقات داشتم. ما در 2013 کم سے کم 2000 نفر شهید دادم. کروڑا روپیه جایداد از ما املاک از ما دود شد، تباه شد، برباد شد. خانواده شهدایم در چی رقم زندگی تیرمونه. واقعا از او خبر داریم به حیثیت قوم خبر هستیم که اطفال شهدایم در کجای در کدام روزه بچه شنان مخره یک لغمنان یک جور کالا و میسر هسته. بس ما یک افتخار دارم که ما 1400 سال هستم شیعه ایم. اول که اسلامیم در بین اسلام ما شیعه ایم. اگر شیعه هستم از دیست از کی شیعه شدیم؟ از دیست علی ابن ابی طالب علیه السلام ما شیعه شدیم. تاریخ ثابت منه مرکز دیگه در ایران نورده، علی ابن ابی طالب ورده. پرچم اسلام را در بین ملت عزرا علی ابن ابی طالب زده. مگر امروز ما در روز شهادت موسی بن جعفر علیه السلام که تمامی پنجاب، تمامی گلگید و بلتستان و سرحد لاکان فربور شده، تابوت بال کده تابوت موسی بن جعفر علیه السلام را. ما دور مظلوم، ما دنبوره مظلوم بچهای خوربورنم نادانا را در چوک ناچ منم رقص منم. در وقت آذان ما آواز و ساز کو بند نمونم. کدام مردم هستین شما؟
شیعه بودن خالی برای زین اقتدار روز محرم برای مردم فرد دادن کالای سیاه بود شده خود خونی شو بدی. یه رقم نیه. نه علی ابن ابو طالب احتیاج به شما است. شما هستید، شما محتاج هستید. هر کسی که در تاریخ اسلام کدازی خاندان پنگه گرفته، کدازی خاندان مقابله کده و نابود شده، نکن بنا به خاطر خدای قبر در نابودیت نبرین. مولای متقیان علی ابن ابو طالب علیه السلام مگه هر قومی که امر به معروف نهی از منکر ترک کنه ظالم دبلش مسلط میشه. چند دفعه ظالم مسلط شده دبلشم کای خود خور اسلامونی، کای خود خور میشناسیم. بنا به خاطر خدا بین یہ کارهای غلط ره. لیکن اگر امروز تو بال رفته یعنی قوم بوده یعنی مسلک بوده که تو بال برده اوقات خود زیاد خورایی نکو و آمادن دوباره از انتخابات بار بار اشتباه کردن خوب نیست که ما نفر انتخاب کنم سباب دقیق نزو بمنو. علامه محمد آصف صاحب یک آدمی بیداغ است ده با این شما که پای خود میدانش را پشت بگرین. ما کمی که دوره و کار خم بخواهیم انشالله و یاریش شما کارمونه. انتخاباتی که امروز بین پاکستان شده اول خود برای حکومت وقت پاکستان شرم است که خود مسلمان نگرد بین یک اسلامی ملک در تمام دنیا روی پاکستان را سیاه کده ارما مزمت من روی پاکستان را سیاه کده کدام رقم انتخابات بود چه کار کدی تو چیم خود کور گرفته که دنیا مر نمیگرده مگر نه تو چیم خود کور گرفته دنیا درو تو توق منه در کدام نام تعریف سر منه شرم بخور قصایی که دبل اقتدار خجالت بکشین یہ غلط کار لکن و دی برده مردم را از دش گرفتین بدبخت نکن مردم را. ما این پرزور مزمت منم به توسط از جلسه که امروز سربرایشی علامه محمد آصف صاحب و رفقایش منه باز با پرزور مزمت منم از پس پشت درو اول میدیا چی وقت ختم شده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار تشکر حاجی حسین بخش صاحب خدازی گواه بسیار بارزش شد. حالی باز چیرمین رهنمای تحریک انصاف پاکستان و چیرمین دعا ترست محترم جناب علی مغل صاحب خواهش کنم که به استیج باید و خود شما اظهار خیال کنند. آقای مغل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنی جانب سے اور پاکستان تحریک انصاف کے نمائندوں کی جانب سے آج کے پروگرام کو منعقد کرنے پر علامہ آصف حسین حسینی اور ان کے رفقا کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں اور قابل تحسین ہے کہ قلیل مدت میں انہوں نے اپنی ٹیم کے ساتھ الیکشن میں جس طرح انہوں نے پرفارمنس ادا کی تو یقیناً اس بات پہ ان کے لیے کلیپنگ بنتا ہے. آج کا جو یہ احتجاجی یہاں پر جو جلسہ ہو رہا ہے اصل میں یہ ہے کہ یہ جو جلسہ ہے یہ ہماری جو پاکستان کی جو جمہوری نظام ہے اور جمہوریت ہے اس کو مضبوط کرنے کے لیے ہے. پاکستان الیکشن کمیشن آرٹیکل 18 اور آرٹیکل 20 کے مطابق الیکشن کمیشن اس بات کا پابند ہے کہ وہ فیئر اینڈ فری الیکشن کرا دے. لیکن بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم نے دیکھا 8 فروری کی شکل میں جو الیکشن ہوا یقیناً یہ الیکشن نہیں تھا. تو اس بات کو نہ صرف بزرگ بلکہ ہر طبقہ چاہے خواتین ہے چاہے نوجوان ہے ہر کسی کو معلوم ہے کہ کس طرح سے جنہوں نے بہت کم ووٹ لیے تھے ان کو ہمارے سروں پر انہوں نے مسلط کی ہے. ہمیں
मुझे इस बात पे इतना दुख नहीं है, लेकिन जिस तरह इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आज मुझे इस बात का जवाब दे कि जिस तरह से इस दफा जो इलेक्शन करवाया गया, तो आपके पास क्या मैकेनिज्म, क्या तरीकाकार है कि अगली दफा आप इन लोगों को कन्विंस करेंगे कि ये लोग वोट देने के लिए बाहर निकले। मेरे ख्याल में जिस तरह से इस दफा इलेक्शन हुआ, तो यकीन जानिए कोई भी पाकिस्तानी, यहां पर भी बैठे हुए लोग जिनसे भी मैंने सवाल किए, जिनसे भी मैंने जवाब सुने, सब यही कह रहे हैं कि आइंदा इलेक्शन में हम वोट नहीं देंगे, क्योंकि जब हमारा वोट ही चोरी होगा तो हमें वोट देने की जरूरत ही क्या है। फिर किसी भी जमहूरी हुकूमत को कायम करने के लिए लाजमी है कि वोटिंग का सिलसिला मरहला हो, लेकिन जहां पर वोट की इज्जत नहीं है तो फिर आगे जाके हुकूमत कैसे बनेगी? जब हुकूमत नहीं बनेगी तो पाकिस्तान आगे कैसे चलेगा? तो ये वो सारी बातें हैं कि जिसकी वजह से आज पूरा पाकिस्तान मुख्तलिफ जगहों पर इस तरह से एहतजाजी जलसे हो रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर रोड बंद हो चुके हैं। तो आप यकीन जानिए कि इससे जमहूरी निजाम जिसको कमजोर करने की कोशिश हो रही थी, अब इंशाअल्लाह ये जमहूरी निजाम हमारे जो बाशऊर अवाम है इन्हीं के हाथों से इंशाअल्लाह मजबूत होगा। और हमारी डिमांड है बतौर पाकिस्तानी, मेरा ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, जितने भी पार्टीज है बतौर पाकिस्तानी हम सब की डिमांड है कि हमें ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहां पर वोट की इज्जत हो, नोटों की नहीं। हमें ऐसा पाकिस्तान चाहिए, हमें ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहां पर इजहार राय के आजादी हो, इजहार राय पर कोई पाबंदी ना हो। हमें ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहां पर हमारा ग्रीन पासपोर्ट की दुनिया में इज्जत हो, बेतौकीरी ना हो। हमें ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहां पर हर गरीब के लिए भी वही सहूलतें मौजूद हो जो अमीरों के लिए है। हमें एक ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहां पर औरतों को भी वही हकूक हासिल हो जो मर्दों को हासिल है। हमें एक ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहां पर हमारी मईशत, पाकिस्तान की मईशत हमारे हाथों में हो, गैरों के हाथों में ना हो। हमें एक ऐसा पाकिस्तान चाहिए जहां पर हमारी खारिजा पॉलिसी आजाद हो, किसी गैरों के हाथ में ना हो कि हमने अपनी खारिजा पॉलिसी कैसे मुरतब करना है। और ये तभी मुमकिन है जब हमारे अवाम में जब शऊर आएगा। और इस इलेक्शन में कुछ दिया नहीं दिया हमें, लेकिन हमें शऊर जरूर दिया। और इसके साथ साथ हजारा टाउन आप लोगों को एक अनमोल चीज मिला है इस इलेक्शन में, एक बहादुर लीडर और शुजा और ईमानदार लीडर मिला है आसिफ हुसैनी की शक्ल में। ये हमारे और आप लोगों के लिए एक तोहफा है। ये सीट आने जाने वाली चीज है। पॉलिटिशियन सियासतदान आते रहेंगे, लेकिन सैकड़ों में हजारों में आपको एक लीडर मिलता है जो अवाम का सोचता है, अपना नहीं सोचता, जो कौम के बारे में सोचता है, जो कुर्बानी देने के लिए तैयार होता है, जिसका अंदर और बाहर में मुनाफिकत नहीं होता, तजाद नहीं होता, हमेशा अपने आवाम के बारे में सोचते हैं। तो अगर हम चाहते हैं कि हमें एक मुस्तहकम पाकिस्तान, हम चाहते हैं कि माशी तौर पर और माशरती तौर पर
हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान मजबूत हो, तो इसका एक ही हल है कि उन्हीं नुमाइंदों को सामने लाया जाए, उन्हीं नुमाइंदों को हक की नुमाइंदगी दी जाए जिन्होंने अवाम से हकीकी मायनों में वोट लिया है। ऐसे नुमाइंदे हमें नहीं कबूल जिनका नाम, जिनका वोट फॉर्म 45 में है ही नहीं, जिन्होंने वोट लिया ही नहीं, उनको हमारे सरों पर मुसल्लत की है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जहां पे आपने वोट लिया, कुरान पर आपने वोट लिया कि हम इलेक्शन में फेयर और फ्री, आजाद और मुनसिफाना इलेक्शन करवाएंगे, लेकिन रोज कयामत परवरदिगार पूछेगा कि जो अमानत तुम्हें दिया गया था इंसाफ का, तुमने पूरा नहीं किया, फिर तुम्हारा क्या हशर होगा। और हमारे पास इसका जवाब है कि हमने जालिमों के खिलाफ हमने डट के मुकाबला किया और हमने हक का, और एक भी हमारा वोट जाली नहीं है, और हमने सच का साथ दिया, चाहे वो 2000 वोट हो या 2500 वोट हो, लाख वोट से बेहतर है। ये जो 2000 वोट आसिफ ने लिए, आसिफ हुसैनी ने, ये 1 लाख वोट से बेहतर है जहां से जाली वोट कास्ट हुआ है। आए जिन्होंने वोट लिए, जो सिलेक्ट हुए, इलेक्ट हुए, मैं उनको मानूंगा तो इस तरह से बड़ा मजमा इकट्ठा करे, नहीं कर सकता। तो अपना तकरीर खत्म करते हुए मेरा सिर्फ यही रिक्वेस्ट है मुक़्तदर आला इदारों से कि ये हमारा प्यारा पाकिस्तान वतन जिस बेदर्दी से मुख्तलिफ सियासी पार्टियों ने मुख्तलिफ तरीकों से इस सरजमीन को लहू लहान कर दिया है, इनकी मईशत कहां पहुंचा है, तबाह बर्बाद करके रख दिया है। मेरा इनसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि आप रिवाइव करें दोबारा कि ये जो काम किए, आया ये पाकिस्तान की सालमियत और बका के लिए बेहतर है तो जारी रखें। अगर आप समझते हो कि ये पाकिस्तान की भलाई और बेहतरी के खिलाफ है तो मेरा और सारे जो यहां पर लोग बैठे हुए, हमारा आपसे एक ही डिमांड है कि जो मुंतखब नुमाइंदा, जो लोगों ने उनको इलेक्शन में वोट दिए, सिर्फ उनको सामने लाए ताकि दुनिया में हमारी नाम हो, हमारा इज्जत हो, हमारा वकार बुलंद हो। जिंदाबाद आसिफ हुसैनी, जिंदाबाद आप लोग। تشکر آقای مغول. واقعا تشکر من ما خود نشستم که این گواهی بهترین آقای مغول گفتن برای انسانان الیکشن. و همچنین باز یک بار دیگه خوش آمدید میگم تمام دوستای عزیز که در آخر تازه آمدن و همچنین مادرای عزیز که در این طرف تازه در تشریف آوردن و آماده به این هستند. بسیار خوش آمدید یک بار دیگه تمامیشون را امروز احتجاجی جلسه. ولی ما از برادر عزیز خو از آقای نعمت الله خان هزاره ریکوست کنم که استیج باید برای علمه شو خود شما اظهار خیال کنن. نعمت الله هزاره صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. درود و سلام برای تمام بزرگان و سامعین عزیز جلسه که در ذی مزمتی و احتجاجی جلسه شرکت کردند از بابت دانلید 8 فروری که شده بود. برای تمام خواهرها و مادرها و بزرگان بار دیگر السلام علیکم. و بعد السلام در خدمت بزرگان خواهرها و مادرها عرض کنم که چونکه الیکشن هر 5 سال بعد مایه و مورا و تیر میشه، دیگه
بعض برادران از مو کستایی را در دل خود گرفته بود. البته از بابت زیاد گبم نموگو مکست لایق هم ندارن که ما اونا را زینت زبان کو جور کنم. البته گیلا ازی وجه است که مو ام جوان ازی ملت است، موم حصه ازی قوم است. دیگه ای لازم نبود که نابرده شما سیال و خیال را شروع کردین و اصل سیال ازیاد شم رفته بود که کرسی را برده کرسی رستای پایکش کرد. دیگه ایتن نظری ایتن دلی نمیزیبه به یک سیاسی جماعت که او نابرده گلیار کسته برادر شور و غل که او سیالو او خیالو به نظر از من نمیارده. دیگه بازم مو زینتی ازی استیج را زینت ازی جلسه را در هر کمپین خود در هر جلسه خود مو بحالش ده مو در خلاف کدام امیدوار کدام نامناسب گپ را نزده و نه جوانای خود مو اجازت داده که بوگا ها اگر گپ مگین در بنیاد قابلیت بگین، اگر گپ مگین در بنیاد کردار پیش بین. دیگر مگر که چو دوز از خانه برخیزد کجا باشد نگهبانی، چو کفر از کعبه برخیزد کجا باشد مسلمانی. یہ نمی تقبس برای زنان. دیگر عزیزان محترم، خواهر و مادر، در روز 8 فروری چون که در پورا پاکستان الیکشن منعقد شد، بسیار مشکوک الیکشن بود، بسیار به ترتیب و بدنظمی که در پورا پاکستان که در 74 سال مشاهده 75 سال مشاهده الیکشن نشده. پیش از الیکشن از کمپینای از ما معلوم بود، از جلسه جلوس از ما معلوم بود، از مردمای از ما معلوم بود که اکثریت کی است اینجی و یعنی بعضی دسته که از برو پرسان مونه مگه که بوتره خواه شما زیاد بود، تعداد شما زیاد بود، ای بوتا ده کجا رفت؟ ما ده خدمت چیه برای عرض مونی که موم تنزی پریشان است که بوتا ده کجا رفت. فرم 45 که ده پیش از ما موجود است ده منیزو از 33 سبود مو زیاد برده، از 3300 ووت مو زیاد ووت برده. علاوه ازی که از خرود آباد مردم از مو حمایت کردن مو رو ووت دادن، از کلی کرانی مردم مو رو حمایت کردن ووت دادن، از کلی خزی مردم مو رو حمایت کردن ووت کردن. این ووت دا کجا شد؟ به هر حال تا 6 بجه 8 بجه بیداره مو از این سیاسی پارتی سر در سر رही بودی که اچانک نتیجه بوست مونه از مود بله 2500 2200 ممنه و از برادران 2600 ممنه. یک دنلی اینجا شده، اول نه دنلی، دوم نه دنلی. 9 فروری شد که برادران اعلان کرد که مو سیٹ برده بابا مبارک شونه خدا سیٹ خانه خواسته. 9 فروری موز خواه مردم بانوشه که سیٹ کسته سمت گرگیج برده. یعنی سمت گرگیج کیه؟ شاید در این جاگو کس ششته باشه بگه که ما میشناسم، هیچ کس هم نمیشناسه، نه خانهش از یلقه است. از توبت هم ده از کجا هم ده خدا خبر. 404 ووت این نفر ده بله فرم 45 مگره و صبح اعلان موشه که 9200 ووت سیٹ برده. اینالی هم مو امروز کی جلسه را گرفته از بابت دنلی مزمتی جلسه است. از توسط از استیج مو اعلان مونی که مو انتخابات و نتیجه 8 فروری را مسترد مونی و از الیکشن کمیشن مطالبه مونی که یا ریکاؤنٹنگ را صحیح طریقه کنه یا دوباره الیکشن کنه. قبوله؟ و دوم از بابت نتایج 9 فروری بسیار معززین و بسیار معتبرین استمانی بلوچستان مثل حاجی لشکر رسانی که سیٹ جیت کردم و گماد از اسمبلی نمیشون،
محمود خان یچکزی سیت جد کدا مگه ما در اسمبلی نمیشم دزی مشکوک اسمبلی نمیشم اگر این سیت امیتر مورم ملاو مشم مو دزی مشکوک اسمبلی نماینده خونه میشتی که بورم چون که اسمبلی از خود تقدس داره یک مقدس جای است در اونجا از بابت حق و حقوق مردم قانون سازی میشه در اونجا مشکوک آدم را مو بالکل قبول نداره و هر نماینده که 4 ووٹ ده یا 400 ووٹ گرفته که بله ازو ووٹایش زیاد کرده در اسمبلی اور مو اونا را قبول نداره مو دل مو دزی درد نمونه که سیت از دست از مو رفته یا مو را ملاو نشده امیدوار از مو پیش از الکشن اعلان کرده بود که مو در قصه سیٹ نیه امیت از مردم که در بنیاد کردار قد از مو هم ده مو مشکور از این هستیم دیگه اینالیم مو از این چیز هرگز تر نیه که سیٹی حلقه از مو را یک نفر از تربت باید تاول شکنن از حلقه مو همونطور که بزرگ تازه قابل احترام گفتی یک باشه از ریما باشه او تیما خو مو مثال جمیش مو گفتی یک باشه خود آرام دیونه باشه دیگه اینالیم این از این حلقه سیٹ مور در خانه میخوایی چای قادر میده چای علامه آصف میده چای ماستر خادم میده مو سیٹ خورا این چیز را قبول نداره که در بنیاد دانلی در بنیاد مشکوک ووٹا سیٹ از مور تولیدگاه کنه از این وجه اگر از مریابات قابل احترام غریزارم سیٹ میده مو قبول داره سیٹ مو دخانی مویا دیگه عزیزان محترم زیاد وقت نمیگرم دزی مزمتی جلسه شرکت کرده شما از حق و حقوق و از شعور خو ماشاءالله جوانای مو بزرگای مو خواهرای مو کسته آگاهی داره بیدار هستند مو از بابت ازی دانلی از بابت ازی دو نمبری که قد ازی قوم قد ازی مردم قد عوام بلوچستان شده در هر پلیتفارم در هر جایی که مو دیست موگستان در هر جایی که مو احتجاج کو ریکارد بتنی مو ریکارد مونی انشاءالله بعد ازی در های کورت هم مو رفته مونی و دیگه سیاسی جماعت هم مو رجوع مونی کوشش مونی که حق و حقوق ازی مردم که در توسط دانلی تاولی بچه گرگه شده و حقوق ازی مردم پامال شده مو را بچاو کنی و واپس تدیست ازی مردم بایری بیردی چای هر کسمی ده سیٹی 1058 از مردم 1058 درسته وقتم نیه وقتم زیاد نمیگرم انشاءالله مو در سربراهی علامه آصف و دیگه بزرگا مثل که حاجی جواد صاحب هستند و دیگه برادرای پی تی آی هستند همینطور دیگه بزرگا دیگه پارتیا که قد از مو مایا مو احتجاج خود جاری و ساری نیست و السلام بسیار تشکر آقای نعمت الله خان از ارسا ما یک شعر برایشون میخوانم بسیار یک شعر بامانا हर शख्स जल रहा है अदावत की आग में हर शख्स जल रहा है अदावत की आग में इस आग को बुझा दे गुफानी तलाश कर करे सवार ऊंट पे अपनी गुलाम को करे सवार ऊंट पर अपनी गुलाम को पैदल खुद चले वो आका तलाश कर همونطور که خبریم همونطور که تمامی از ما ماشاءالله ما ترکیسای ما تمام یک قشر ایژوکیتیدی جمع شدن لیدر پیدا کردو و یا یک رهبر پیدا کردو یا یک سلطان پیدا کردو بسیار کار مشکله و لیدر او لیدر است و سلطان او سلطان است و او کسی که رهبری یک قوم را میگیره او است او کسی است که توسط مردم چوز شونه خوش شونه انتخاب شونه و بده کرسی باید و در دل مردم شیرین باشد ورنه خب در چمش یزید هم بودک در زورم مردم را طرف برد و ریاست میکرد
ولی ما از در سلسله ازی گواهی که ما زدیم و شنیدیم از محترم جناب برکت بیا صاحب که تشریف دارن، ما ریکوست کنم که ولی استیج باین و خود شما مخاطب شدن. برکت بیا صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم از تمام اول تمام بزرگا جوانا خوارا و مادرا السلام علیکم. ابھی تو تمام شما خبر دارین کہ دا 8 فروری کے انتخابات شد. بسیار بدترین داندلی رو ما در دیدیم و ما تا هر پولینگ اسٹیشن کی ما رفتیم. اگر داندلی نباشه خود چی باشه؟ تا هر پولینگ کی یک کندیدیت اجازت نرد داره، منی زور اجازت نمیدد که ما برون داریم. بسیاری پولینگ اسٹیشن امرای کی اجازت اشتورا نمیشت کی برون دورا، لہذا ازی صاف ظاہر مشد کی تبرون تراؤ تنجلی شده رنگی و ازی کدا بلند داندلی کی تا اعلی سطح شد تا کل پاکستان شدد. حکومت بلازی اقوام از موقعی یک کچا داندلی رکھدا مولانا میں خواهی کی یہ داندلی خلص موشونا و ما باید تمام یک دیست یک مشت باشی امروز کی تحصیل احتجاجی جیسا مو جمشتے یک دیست یک مشت باشی بخلاف ازنا احتجاج خورا امی تجاری دیلی انشاءاللہ. مخ بسیار تجنسای مو بسیار باری اکثریت مردم بود و ما بالکل پر امید بودی که این الیکشن را ما موبی، مگر تمام تمام مردم امروز پریشان آیا ای سیٹ چی کار مشنه، ای سیٹ چی کار مشه، تمام دا تشویش است که خدایا ای چی کار مشه. مگر ما این احتجاجی جلسه را خاطر گرفته چونکه علامه آصف حسینی دا هر جلسه خود گفته بود که برای سیٹ باشه نباشه ما در خدمت قوم خود هستم و این هم گفته بود که هر مصیبتی خدا نکنه خدا مشکلات را دور کنه و هر مشکل که بلی اقوام از ما باید ما اول سینه از ما است که کولی را سینه خود بخوره و این موزن اینی نمونهشی است که احتجاجی جلسه را برپا کرده و ما زیاد کرد نمیزم امو مقصد که ما داره امو را بیان منم. ما بسیار بباری اکثریت است و ما این الیکشن را به توسط از این احتجاجی جلسه از حکومت تقاضا منید که این الیکشن را دوباره باید کرد. اور تو تمام شما خبر دارید که مسائل هزارتان خود بسیار زیاد است. باوجود که
FACA मगर बावजूद यसो जब मसले अजमो न पोख शूट न हल शूट न आवाज बाल शूट व माशाल्लाह आसिफ हुसैनी वाहिद लीडर अस्ता खुदा करे सीट पाया न ऐसी बात एनमी लीडर अजमो अस्ता का हर मामले की आवाज पालकर मुकदम से जब जायज़ वदाखिर मा पुरजोर इन बदतरीन दांदली रा शदीद अल्फाज मजम्मत करूं व तकाजा में मरूं किफायत री इलेक्शन शुरू आया तमसी गब शुमा मुत्तफिक री इलेक्शन शुरू बर मोहम्मद वाल मोहम्मद सलावत بسیار مهربانی آقای برکت بیاز صاحب و معانی از یک از لیدرهای جوان خو کسی که تازه پا جلسه سیاست و میدان سیاست داشتن از محترم جناب جعفر چنگیزی صاحب شکایت کنم که استیج باید و قد شما مخاطب شدن آقای چنگیزی صاحب أعوذ بالله الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تمامی بزرگا مستفیدا جوانا مادرا و خواهرا برادرا امروز ما نموگیم بیدیم از این خاطر ما سنجادنا فرم 45 هم ورقی 45 کتا تمامی ناتایش کی دلیش بکاییه ما 3000 اور زیاد گرفتیم از مورا دبلی لیست سرکار 1800 اور زده یعنی 2000 اور از مورا گرفته دبلی سمت گرگیج حساب کرده یہ برادرای از مور کی 6200 اور گرفته 800 اور از اونم برای دو حساب کرده و زمین طرف دیگه برادرای از مور کی اورار گرفته از تمامی از مور کتایی شده برای سمت گرگیج رسنده او اورار بعد یہ اورار ما عزیز سرکار می خواهیم که دزمو حساب بده ای فام 45 چار دمون زمان ندادی چرا شما فام نداشتین تیاری پیشنو نگرفتین یا فند نگرشم نبودد چه که تمام چیز سرکار شما پیشنو میداد چرا شما یک روز بعد فام ها رو میستنین بعضم تبالی از مو 23 را فام نمده در 23 را فام از مو شاید 2000 یا 1500 اور دیگه مو از خدمو گرفته برای سمت گرگیج داده باشه این را ایتر سودار داده که یار شندی مو بگیم که دقت کمه نه اور از مو کمی اور از مو زیاده برادرها دانش پرا و گفته نمیکنه این قدره دایرکت بگیم لاله ما 3000 اور از مو گرفته تاول سمت گرگیج کده این را خورده نقد موره اینجا برادرای ما که مگه ناسی در زرگیر در خطره رنده برادراش مورد از خود خانم گرسته نمیتونیم 700 اور شما قبضه کرده گرسته کاول سمت گرگیش کرده اینجا این پورا سودا بازی شده در تمامی غورای مو مردمی ازارتان پورا سودا در این ایش کدام از مو دل مو شده نشنه که این غلطی شده غلطی نشده برد از مویا اینجا استایو بسیار زیاد استایی کرد اورای از زارتان کمشی دبرونده کمشی جالی قرار داد کم زریشی برای سمت گرگیج بردک اور آر دفعه ایسی از مردم زارتان هست یہ الیکشن مو مردم ازی کی بیچالیس ایچ قدم ازی سیاسی پارٹیا یا آزاد ادارہ ایسی تا قبول ندرہ کی پر بولا سمت گرگیج دمنے ازی 2000 سے بارش رہی بودت دیگه کس دنی ازی خاندان کس دنی ازی اوقای جوش نکده سمت گرگیج کی است یہ گرگیج خاندان را لباس پیدا شده باز کم پیسه داده برادر را اور از مور قبضه کده برادر امی سیاسی پارٹیا کی امی دمزی افغانستان است بائی تمامی و یک جای امید
امیدوار هستم که تمامی شما با این کمزی آزاد و این دواره یک جای شده ما 35 نفر هستیم در زیرقصد 35 نفر یک جای که اگر درخواست در الیکشن کمیشن بدیم انشاءالله که دوباره ری الیکشن میشه ये इलेक्शन होता नहीं है कि मर्दों मुझे इलेक्शन लिखा फक्त मुशा तेरी तमामी कैंडिडेट एक जायकी शना या गवाशना की री इलेक्शन की बुगा बादे इस्लाम कबूल होना कोड़ा आई कोड़ा सुप्रीम कोड़ा देश बसियार बहादरा ये बरादरा मुझे खालिस एहतजाज चलना मुशा बाई तमामी एक जायकी शनी दस्तखत करीम मोरी पेश आरो में कि ये इलेक्शन मो कबूल न करें दोबारा दनेजी मंतका री इलेक्शन बायद शुना ये कार नकिन तमामी अमीतर खामोश मंदा खालिस दक्जा पेश डीसी ऑफिस मोड मिशन डीसी ऑफिस पर अच्छी मिशन लाले में बाई तमामी जाकी जमशदा एक राय गिरसा कि बोरी तमामी मो दफ्तर इलेक्शन कमीशन तमामी मो दरखास्ता खैर जाकी मिदीम न कि खालिस सियासी पार्टियां बुगा ये करमो मो मिदीम ना पूरा चीज की दंदी अलकासा दरखास्त अखलाफी इलेक्शन मिदीम कि ये इलेक्शन मर्दूम अजी आके पी 40 तेरा कबूल न दरा ये इलेक्शन पूरा दुजिश ला हो रहा है अजी मर्दूम पूरा दानिश ला कंजी अजी मर्दूम ये रा बराई मेहरबानी असर ना वाली री इलेक्शन करें ये तरना मुशाफी मर्दूम देंगे खालिस बुगा सीट नतीजा मोर सीट अमीन गया आगे कोशिश करें सर खिकल खम बिगन ये फर्म ना दफेश सरकार माम एक जना वोटर तुम एक जना माम एक कैंडिडेट तुम एक कैंडिडेट तू दूधना नहीं बस रमजी खातिर बाई तमामी शुम एक जाय शुदा दयक जाय जन शुदा तमामी में एक जाय की दरखास्त पे दी मोर सी ऊपर जना कैंडिडेट रजी दरखास्त से समझ बोर्गे जे लग फ्यूचर दना मो दरखास्त पे दी इलेक्शन कमीशन मजबूर रखी कबूल करना ये तर नहीं है कि इलेक्शन कमीशन बुगा इलेक्शन शुरू दिगा ना मुशा तमामी बात रखना बसियार तशक्कुर तमामी अशमो जिंदाबाद بسیار تشکر آقای چنگیزی یک شعر دیگه برایشون بخوانم بسیار یک انقلابی شعر که متعلق در جوانان و خاص کر لیدرشپ از دوستا उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती हो जिसके जवानों की खुदी सूरत फौलाद ما اگر شما رو بخوایم ببرم یک اجازه اگر چانس میده ما یک 2 منت یا 3 منت وری شما رو در تاریخ یک 300-400 سال پس ببرم تا یک روایت کنم برای شما یک استوری بسیار شارک 350 سال پیش چون تجارت تمام در کشتی و غیره شد مردمایی که از امریکا و یوروپ که کشتی‌های خودرویی میکرد در زیر سمندر برای تجارت در طرف اسیا اینا کشتی‌هایش اکثرا گم میشد در مابین ایران و اینا شکار کردن یک گروه هالند و مردم خودرویی کردن در یک نقطه از آفریقا که تاکه اگر کدام کشتی گم شد او را بگیره مطلب گایش کنه و سر دوباره نشاندهی کنه راه تا اونا راه پیدا کنه این سالها طور شد این مردم سفید پوست بله مردمای سیاه‌فام یک حکومت تیار کرده بود که بسیار حکومت عجیب غریب اگر مگفشاو اونا باید مگفشاو اگر مگف جای خیلی که جای خیلی مکدن مرافن چند صد سال تقریبا در مابین 200 چند سال تیر شد در سال 1918 یک آدم در یک دهات به نام موضوع در ترانسکی یک ملک نامش باز داخل معمولون چون تمامی باید سرپرایشون یک قسم در اینجا یک بچه در دنیا ما آیا ای که واقعی زور نام از اون میلا روح الله یعنی تم زبان خودون از اونا این مو مگیم که بدبخت یا بداور یا کسایی که قد خود یک خوب چانس یا خود روزی را قد خود نمیره معنی شمیه یعنی که بسترساز یا اون کسی که تمام وقت مسئله جور نبره فیملی خوب این در دنیا مایا در 5 سالگی این را چیپو جور نه چند سال دمابین تیر میشه در 7 سالگی این را آتیشی به اسکول داخل نه این فیملی از نه در یک فیملی بسیار غریب بلوم مکرده که بابیشی شکار مونه که پتلون از خود خوره میگره از یک جایش پیچینه در جانی از بچه خمیده
بعضی کمر ازی بسیار یک فراخ بوده در باز میگرد در تیکه دیگر در گرد کمر ازی بستن خلاصه یک شک فرم قیچی کده در جان ازی میده این مورد این اسکول ده اینا اول نه بچه که از دهات از اینا مورد در اسکول اینمی آدم بوده در عمری 7 سالگی مورد در اونجی در اسکول 9 ساله مشه ارتیجی فوت مونه بعضی مورد یک شهر کلانتر باز در عمر 21 سالگی یک است بعد از سالها خوانده و تحصیل و تعلیم یک تیشر میلگه در کدنجای بعد از تیشری ازی بعد چند سال بعد چی نامزد میشه عرصی مونه و غیره داستان ازی استوری ازی کلو برادستان و خلاصه کردم بگم تبدیل من گفت برسیم در 26 سالگی میشه لیدر یک سازمان یا انجمنی که اینا در منی انتشار خود در خلاف سفید پوستا اینا جور مونه در خلاف ظلم و ستم و اینا در حق از نشده رایی بارها دفعه در جیل موره بارها دفعه سختیار نیمونه بارها دفعه ایره چپ مونن میزنن دمکیا میدن مگر این از موضوع چه به جهت خود پس نمیشه پای پس نمیله کوشش مونه مردم خوره آگاهی دیده مردم خوره او یک دوایی که منی از او صداقت بردباری شکیبایی نیت خلوص برد بزنه بزی مردم خو انجکت مونه در درون خون از اونه رایی مونه تزریق مونه انجکت مونه که تا مردم باید آگاه شونه بسیار بعد سالها جدوجهد و تلاش آخر مردم پر دو شعور و فهم یرسن که امروزنه روز ملک از اونا یک از بهترین ملکا و یک از ملکایی است که منی از او از بیاکل اتلیست نجات پرستی نیه کس نمگه که تو سیاهی سفیدی از کجا هم ده از کجا نم ده و او کسی نبود بغیر از نیسان مندالله که بسیار یک لیدری بسیار بزرگ کسی که دلسوز قوات بود هر سیاپامار به سلط افریقا رسول کنی یک مقام داره که کسی را انکار شدن نمیتونه پرایم منیستر مایا صدر مایا وزیر مایا در اسپورس سلطنی همونطور میکس است تمام میکسن قدقیه خود برادری مونن خصوص سفید پوستایی که از هالند آمدن از انگلند آمدن هیچ کدام از اینا هیچ فرقی نداره پس ما باید نیلسن مندلای وقت صوت پیدا کنی باید لیدر رو پیدا کنی که واقعا دلش بریز بکتا بسوزه امو انجکشنی که در درون زو دوایی صداقت بردباری نیت خلوص انسانیت به هر چیزای کوالیتی خود که مالک ذهن منمایه باید من درون زو باشه و بزی قوم تزریق شونه انجکت شونه که در درون خون از ما شما باید اون کوالیتیز بود کوالیتیز باید باشه و ماشاءالله مکسر منیم به نظر از خود از مبام چنین که دوستا بزرگا امروز که به تقریر خود گفتن تنها کسی که ما منگرنیم در علمه چاین بغیر آقای علامه محمد آصف حسینی کسی دیگه نیست پس باید نیلسن مندلای چاین مسئولیت رو پیدا کنیم بس قصه ختم ما آل از آقای علامه ریکوست کنم چنین اینا خودم چند بسیار جدا برای جدو دارن برای ازی الکشنی که پیر شد لذا ما از آقای علامه محمد آصف حسینی صاحب ریکوست کنم دعوت میدون سرجی بلا استیج باین با خدمت بون خطاب کنیم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير الناصر والمعين قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كلامه المجيد وقوله الحق واصدق الصادقين أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. از تمام اول ما از تمام خواهرا مادرا بزرگا جوانا که مدت 2 هفته در الیکشن کمپین ازمو شما برپور شرکت کردین بارش را هم در نظر خونه آوردین یخی را هم در نظر خونه آوردین گشنگی هم بود تشنگی هم بود بعدم شما استادگی کردین ما شما را خراج تحسین پیش منو یک چیزی که ما میخواییم در خدمت شما بگم بچه دبای دیگه هسته که هم بیان منم از تمام اول
اینی کرسی را اینی سیت را برای مردم ازمو، برای جوانای ازمو، برای مادرها و خواهرها، برای ازرقام یک عجیب و غریب چیز پیش کرده. اگر این سیت نباشه قوم نابود مشنه، اگر این سیت نباشه قوم بدبخت مشنه، اگر این سیت نباشه بازی قوم تیتر بیتر مشنه، دیگه قوم جمع نمشنه. از تمام ولی این چیز باید کلیر شونه. ما بیسید هم یک منظم قوم جور شده میتونی، ما بیسید هم یک ترقی یافته قوم جور شده میتونی. چرا این چیز را قدر پلی ذهن خواهاوی کده ما که امروز جوانای از ما در احساس کمتری مبتلا شده. امروز بزرگای از ما روز نام خورده نمیتنه. او چی شده؟ سیچ از گیر ما رفته. پریشان تمام. کاروبارای خوره لگده، بیزنسای خوره لگده. فقط برای چی؟ برای اینکه سیچ از گیر ما رفته. اولی که قدر اهمیت نداره این سیچ که ما برای ازی شکار مایوسی شدی، ما برای از خاطر سیچ شکار احساس کمتری شدی. این سوچ رو باید از این خبر کنی. و دوم این تمام آفتا بلی از ما شرمایا، این تمام ظلم برای از ما شرم بلی از ما شرم مشنه. بیا این جوابش پیدا کنی، بیا عوامل ازیر پیدا کنی. چرا؟ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. ہر قوم ضعیف باشه و پامال مشنه و استحصالش مشنه. ما ضعیفی، ما پراکنده ای، ما همیشه جسم در گروان یک دیگه ما بوده، ما همیشه استای پای یک دیگه خود چوکی را کش کده، ما همیشه توهین و تذلیل یک دیگه خود کده. ما اگر در انتخابات شرکت کردی کلان مقصد ما بود که ما این ماحول سیاست را باید تبدیل کنیم. شما مادرها دیدین، پدرها بزرگا شما دیدین. آیا از استیج از ما گفت توهین چی شد؟ از استیج از ما گفت تحقیر و تذلیل چی کردارکشی چی شد؟ فقط از این استیج ما گبی اتحاد را زدی، گبی اتفاق را زدی که قوم زمان ترقی میدنه، که قوم متحد باشه. اگر سیک داشته باشین لیکن اگر اتفاق نباشه و سیٹ از تبدیلی میره. مگر ما در جلسه نگفتم که اگر این سیٹ را هر کس ببرز من از ما، آیا در خانه یک غریب در حالتی یک غریب در زندگی یک غریب تبدیلی مایا از این پیش آمده بود؟ اگر غریب مر بوده که در 2018 که سیٹ را بردی و خانه از تبدیلی نماده دیگر، خانه یک غریب تبدیلی نمایا. چرا نمایا؟ از خاطر نمایا که سیستم نمیترسته. از ابتدا ما دوستا رو گفتی که معامله الیکشن نباید که با تحقیر و توهین یک دیگه کنی. چرا؟ از این خاطر وقتی که تو خبری که این سیٹ از رایدهی مردم انتخاب نموشنه، ملاو نموشنه، از واری مردم ملاو نموشنه، بلکه این سیٹ را با کسی دیگه میده، بس چرا منیخ جنگ ندی؟ چرا خلاف یک دیگه بگی؟ چرا قدر مصرفای خرچای زیاد کنی؟ خوب خبری که همین سیٹ را از واری مردم حاصل نموشنه. مگر همین سیٹ از واری مردم حاصل مشد؟ همین سیٹ را از واری مردم ملاو شد؟ اگر ملاو مشد شاید آدمی که 400 ووٹ برده و وزیرگار نمشد، بندی فهمیده مشد. گرچه ما در خوشفهمی بودم، ماحول پاکستان نمیتر بود، حالت پاکستان بسیار نازک است در معامله اقتصاد، در معامله تجارت، در هر حواله نامنی بگر نامنی بسیار زیاد است. خاصا در خطه‌ای که ما زندگی نی در نام بلوچستان ما در خوشفهمی بودم. ما نصیر هر جوان پاکستان در خوشفهمی بود که در ماضی کمپنی که غلطی‌ها را کرده بود، مقتدر حلقه مور مای باپ کی مگا مای باپ پاکستان این غلطی‌ها را کرده بود، دیگه شاید از بعضی غلطی نکنه، شاید عوام را حق رای دهی خورد بیل که استعمال کنه، دیگه شاید وہ غلطی نکنه.
که مردم کسی را انتخاب کنه اونا کسی دیگر در پارلمان رایی کنه در اسمبلی رایی کنه بود از خوشفهمی مبتلا بودی لیکن تاموش عام در خوشفهمی مبتلا بودی لیکن ما دیدی که نه این خوشفهمی از ما خوشفهمی هی من و اش تاریخ کسی ببره نو تاریخ کسی دیگه برده مشنه بازی हमारा दोस्ता گفت ما هم 45 کی است پارم 45 کی مگا منه زو از 3300 ور مو زیاد گرفته و بسیاری های شرا مور نداده بسیار فاما به پیش مو نرسیده لیکن مومن گردی کی امو ور کی مو گرفته هم کم نشان داده مشنه امورم در صحیح انداز نه نشان نمیده از این خاطر ما تصمیم گرفتی که ما بین عوام بری ما چرا که بزرگا هر کسی که ما را حمایت مکد اونا از ما یک تقاضا داشت جوانی که حمایت مکدم مگو آقا صاحب علامه صاحب توخ کو این دبل تا 8 فروری نباشه بلکه بعد 8 فروری هم شما باید که استاده باشین شما برای از این مظلوم عوام باید جدوجهد کنین دیگه وقت ما دیدی که سیٹ بطبی قدرم بلی از ما اول روز گفته که سیٹ ما مرکزی سیٹ عشق داره نه محبت داره این سیٹ اگر یک قوم را یک قوم جور مکد این سیٹ اگر بلی قدر اهمیت میداشت او نزد 1900 چند مای سیٹ را داشته نداشته آجور سید بخش صاحب است 1900 چند همی سیٹ را داشته مگر همی سیٹ قتلیان مورو روکته نیست همی سیٹ داشتی مو 3000 جنازه بلگری یا نکدی چقدر ظلما بر از ما شد چقدر ناانصافی ها کم از ما شد سیٹ داشتی ناانصافی شد سیٹ داشتی بلی و ظلم شد سیٹ داشتی لاش متابری و بالخصوص یک واقعی که ما یادونو همیشه گریه مبرو مشنه وقتی یک برار خوار را در اسپینی روڈ بزن شهید مونه از خاطر ما برای اصول جور بدون ما میخوایم این اصول شما هم برای خجور کن ما برای چند چیزا باید حساس باشی ما حساسیت نشان میدون و برای از چند چیز ما که هر کن جنگ میتونم خلافی هر کن گفته میتونم و از هیچ کس دست نمخورم کیسر مباره لیکن از خاطر سیخ این کار ما نمونم اینا خبره که سیٹ استای پای کی برده داندلی کی کده داندلی آرو داندلی نکده الیکشن کمیشن داندلی آرو کلان خیرزا کی داندلی گره نام ازنار نمیگره ترس مخره و بیا نامشی بگر دیگه در قتل یامم نامشی نگرفتین و تا که سیٹ شما از بین بردو داندلی گره و الیکشن هم نامشی رو نمیگرین بیا نامشی بگر ما بله چند چیز حساس هستم اول چیزی که ما حساس هستم که هر کس میخوایم استادگی کنم چیم شندختر کد بزنم و معموله بقای مردم ماسته و معموله سرمنیست مردم ماسته ما بله این اساسیت نشان میدم و ما نشان دادم ترسم از این ندارم و تقریرال ما خلاف از نکدم طاهر خان مرحوم خلاف از نکده شاید گو کسی دیگه منه شهر کویچه منی مردم حضره خلاف از نگب نزده لیکن ما یک معامله بقا اگر دوباره خدا نخواسته یک قطره خون جوانی از مردم حضره که در زمین تا بفره بس تو آمدیم چطور دست خدا گربان از نمین دختی دویم چیزی که اساس است اگر چیز پوچه رسته برایشی اون معامله ناموس است که معامله ناموس هیچ نسمجھوتا نمونی چرا که اول ما در استیجایی که ہماری تقریر کردی سالهایی که جدوجهد مکدی ما همی چیز را بیان مکدی بقا برای ما مهمه ناموس برای ما مهمه سیف برای ما مهم نبوده و شما که نعره را میزدین ناموس برای شما مهم نبوده بوده ناموس برای ازنا مهم تاریخ گواه ناموس برای ازنا مهم بوده بقای قوم برای ازنا مهم بوده
برای شما چوکی مهم بوده بس بیا غیرت کو خلاف یزی که چوکی از گیر رفته خلاف امرای استادگی کو آواز مال کو تو خلاف امرای استادگی کنو بس تو توخی بچه شیر بچه حضرت چطور ما ایستا مشنکت نمیزنه چطور ما آماده کب نمیزنی چطور آماده پای نقاب نمونی لیکن مبازی رمگم جوانا هیچ مایوس نباشی تلاش مونی یہ احتجاجم برای امزیه یہ احتجاج رو برای دی کده کہ تو چطور داندلی مونی کہ تو یک آدمی که 400 ووٹ گرفته تو ور برای مردم مسلط منی اور امپیاج ور منی و 9000 ووٹ رو اضافه میدی بایی الیکشن را هیچ نمونه قبول نداره و این مسترد منی یہ 8 فروری 8 نه 9 فروری این 9 فروری انتخابات را شما قبول دارین؟ دستا اقبال کرده بگید قبول دارین؟ این جعلی نماینده را قبول دارین؟ ما جعلی نماینده را هرگز قبول نمونی به هیچ عنوان قبول نمونی باز پیغام میدی اگر صاف و شفاف ری الیکشن تو برگزار نکنی یا دوباره در صحیح انداز تو گنتی ووٹر شروع نکنی بزیرا اعلان منی تو مو احتجاج را بز زرافان برو منی قضای دیگران مری احتجاج منی نمونین مو هیچ نمونه زرگو حق خو چشم پوشی نمونی و میخوای حق خو را ده هر انداز شونه ده هر نمونه شونه این حق خو را موزگیرشی میگیری انشاءالله لیکن ما دوستا بسیار گوازد مرا گفت ما گفتم ما زیاد حساسیت از این معامله نشان نمیدم و ما در خواهر شما رو بازی میدادم شما رو در غلطفهمی مبتلا مونه سیچ اگر نماد گرچه آمادویش امکانات چی النمگو شما رو ناامید کنم زیاد هم سازباز شده دا سازباز کتنی والا سازباز کده علی سرباره در ناراحی نیزنه ما میگم اگر اصلی تو سازباز نکردی بیا اصلی آدم رو بگی که جاندلی رکده بیا نام از اصلی آدم رو بگی گفته میتونه نام از اونا را خلاف از اونا گو کار میتونه با خدا میتونه اگر دان از اونا پراو نباشه اگر دان از اونا پراو اگر اینا کرپشن نکنه باشه اگر اینا کو کمزوری نداشته باشه اینا مای خلاف از اونا استادگی مونه خلاف از اونا آواز بلند مونه لیکن چرا که مخبر دان از اونا پراو است من خاطر اینا اصلی مجرم را در معامله قتل عام اصلی مجرم را دیس خدا گرفتارش نظر در معامله داندلی همین جرأت نداره که اصلی مجرم را دیس خدا گرفتار چی بندخته و استجایی که میزنه امروز هم توهین مونه در مختلف افرادها توهین مونه شخصیات توهین مونه که ما را حمایت کرده ما گفت از ابتدا ما این استیج را استعمال کردی برای وحدت اتحاد اتفاق اقوام باید منظم باشه اقوام باید ترقی یافته باشه باز موقع مگر سیچ نماد هم اگر نمونه مریض مو مایوسی باید نباشه اگر نمونه مریض مو اگر جوان مو اگر خوار و مادر مو هیچ نمونه مریض مایوسی نباشه مو به سیچ هم حقوق را گرفته میتونه انشاءالله مو کسر اجازت نمیدی که دگاه نمونه استحصالی دی قوم را کنه و یک مضبوط تحریک چلاو منی چاہی در معامله آوی مردم باشه چاہی در معامله گیس باشه چاہی معامله بجلی باشه یک بنیادی حقوق مردم باشه اگر کس چوب بشنه یا نشنه انشاءالله ما چوب نمیشنه انشاءالله و برای حصول حقوق مردم خواهران مادره بزرگا برای حصول حقوق بنیادی حقوق مردم آیا وقتی احتجاج کار لگی استا بشین نبشین و میدان ماین یا نماین بار اگر ما میر مگم باید ما منظم شنی باید ما اختلافات پر کنار بیلی این ظلمات موزیات مشنه زیبادن مشنه چرا قانون فطرت است در قانون فطرت ارکز ضعیف و پاماله همین طرح هر ضعیف و پامال است ما ضعیفی از خاطر حقوق از ما پامال مشنه
یک آدم دیگر ما برای اسم مسلط مونه و اونا خبر است که اینا مشترک آواز بال نمونه، اینا منتشر است، اینا دیگه متحد نیست، اینا آواز صحیح بال نمونه. از این خاطر گئی مورا امروز جمعه توخین پیش از ما مایا موگه که بیل گیس از ما 50,000 آماده، 70,000 آماده، 80,000 آماده، 1,00,000 روپیه بیل گیس آماده. از شما آماده یا نماده؟ یعنی تو معلوم میده شما نماده. یعنی اندازه بزنین این ظلم چرا کد مردم از ما؟ چرا؟ بیل 50,000 دا 1,00,000 روپیه چرا برای از ما مردم مایه خالی؟ بجلی نیه بیل مایه، گیس نیه بیل مایه و مردم از قدر شریف است که اوناس تمام اول قرض کرم ورم بیل را تاول بونه. یه باید از ما بال شریف کس نیست دیگه. او بخاطر ازی است که ما کمزوری، ما تقسیم در تقسیمی. انشاءالله خلاف ازی داندلی که شده یعنی احتجاج رو ما ریکارد کرده، علاوه ازی پریس کلاب هم رفته بودی، علاوه ازی ما الیکشن کمیشن هم درخواست ده و انشاءالله وکیلات تیمی از ما کی است، انشاءالله اونا رو ما هدایت کرده که اونا هم باید خلاف ازی داندلی دا آیوکور باید رجوع کنه و ایتر نمیدی که هر کسی آماده و استحصال ازی قوم رکنه. ما صاف و شفاف انتخابات میخواهی و در صاف و شفاف انتخابات هر کس برنده شد مشیر مبارکباد میدی، هر کس برد شد مبارکباد میدی و نیک تمنا ازو ظاهر منی که شاید رو خدمت از قوم را خدمت از مردم را بهتر انداز بهتره. انتخابات برای امزی هی است که مردم حق رای دهی خود استعمال کنه و یک آدم را برای حصول حقوق خود، حصول بنیادی حقوق خود و دولت اسمبلی باید قانون سازی کنه. لیکن پاکستان ما گفتم که 2018 انتخابات هم شد صاف و شفاف نبود، 2018 نبود، از 2013 هم نبود. اینا که تمام انتخاب شده بود، عوام انتخاب نکرده بود، از ووٹ ما عوام منتخب اینا نشده بود، بلکه امو کسایی که امروز صمد گرگیز را انتخاب کرده بود دیروز دیگر انتخاب کرده بود. امروز صمد گرگیز انتخاب کرده دیروز دیگر انتخاب کرده بود. از این خاطر یعنی برای ما شما یک عبرت شد امروز، یک سبق شد امروز. اقوام زمان ترقی منه که از ماضی خود از غلطیای خود سبق میگیره. اقوامی که ترقی نمونه وجه چیه؟ و از ماضی خود سبق نمیگیره. ما باید از ماضی خود سبق بگیری، بفهمی که دیگه در معامله الیکشن در سر روی یک دیگه خیسته نموشی، دیگه معامله از الیکشن دیگه توهین و تحقیر یک دیگه خود نمونی، گله گله شده. گفتم بسیار تازه بزرگا گفت عجیب بود ولی نبرده بودی. پشت دفتر مماله دوائی فائرینگ شروع کرد، سیالو گفتو شروع کرد. المهم غریب نیست که پیش از من سامان است، ما اگر نشان میدهید شاید پرس بخور. یه حقیقت که بسته دیگه اینا عجب حال است، الیکشن چیز جور کرده، لیکن امروز فهمیده شد مشکل است. 2024 اگر صاف و شفاف انتخابات نشده و مشکل است که از این پاسم صاف و شفاف انتخابات باشه. وقتی گوڑی مردم حیثیت نداشته باشه، رای مردم حیثیت نداشته باشه، اونجا داندلی شده. ما خبری 8,000 بلیت پیپر رو کس خریده بود، ما خبری جعلی ووت کاست شده بود، ما خبری ما گرفته 14 شناختگار پیش از ما که جعلی ووت کاست شده بود. اونایی که کویته اجنیه شناختگارای اجنا استعمال شده بود. این کجا انتخابات دیگه؟ این کجا صاف و شفاف انتخابات؟ مشندم زی انتخابات که ما میشه در غلطفهمی مبتلا بوده. اگر کسر که وزیر جور مکنی مبدینی لیدری آزرای دیگه، این نمزی بال لیدر کس نیست. میداره
چقدر وزیرا جور کردین امو وزیرا گجایا 2008 شما وزیر جور کردین نکردین اگر بروری مریاوات جور کردین 2008 تا گور وزیر جور کردین امو وزیر گجایا استا میدان خدمت مو ندارو 2013 کی وزیر جور کردین گجایا امو وزیر हम 2013 वाला वजीर गुजाया वो तो कोई चीज नहीं है इस्लामाबाद उठा कर 2011 की वजीर गुजाया ये हकीकत है कि लीडरशिप सिर्फ द बुनियादी इम्पियनिया बतू हक राय नहीं है जगह की भी इस्तेमाल करने के वो कसरा लीडर जोड़ के वो सब नुमाइंदा जोड़ के असेंबली रही करी बाबू तो मोटा खुशफहमी मुब्तला बनी कि शायद इना अकल गिरफ्तार बादशाह शायद ना बोले पाकिस्तान रहम कहना लेकिन नहीं ले पाकिस्तान हमें कर रहा इंतशार बादशाह में पाकिस्तान इमरोज भी करें सरासर बलोचिस्तान एहतिजाज अस्ता जलसा जुलूस अस्ता बदरुद्दीन में आदम रहा हाफिज नईम जमात इस्लामी वाला वो सीट लगा वो हमारे पेश मर्दों को गुप्ती सीट आके अजमाना मुशना این سید حقی پیشیایی والا است پیشیایی والا برده بود از این خاطر چرا که اون بیانی از سخت است دیگه مو او را نمیدیسید از نوع خیلی تو رسید بدی بزیر مردانه بار وقتی تو من رسید بدی که حق از من نیسته ما این سید را دکارم نیسته ما این سید را نمیخوایم که تو سید را مرا بدی و از ما هر نم نموگه مرا سید را بدی دیگه ما هر کار برای تو منو صرف سید بدی مرا گریه منا زاری منا ماتم منا مرسید بیدی ما هر کار برای تو منم هر کار برای تو منم نه این قوم ترجمانیش باید کسانی کنه بگو نه اگر حقی از من نمشنه بگو ما سید رو نمیخوایم بیدی کسی را که اقدارش است این روایت ها جنم میگره درو اقدارهای قومی جنم میگره درو تو نشان میدی که اقدار قومی چیه تو نشان بدی که این قوم چقدر با ایمان قوم است ایماندار قوم است چطور مشنه که ما در هر عنوان شده از در اصولای خود تیر شدم از در قومی مذهبی اقدار خود ما تعمال کنم صرف برای ازی که ما در چوکی برسم این توهین قوم است این توهین از در قوم است نگالم یہ احتجاج میں بالکل جاری ممنع न सिर्फ मामले खिलाफी दांदली बल्कि बराए हकूकी बुनियादी हकूक जी मरदूम इंशाअल्लाह मशहूर खुशखबरी मिलूं कि इंशाअल्लाह कौमी मरकज दरो मने ज़रफ़ान जोर मुश्ना वो मने जो कौमी मरकज वो कदा टीम में मिशननी कि कदा हर जवान अज़मो कदा हर फर्द आजरा कदा हर फर्द दी माशरा अगर वो जुर्म सुना वकील मोरा बराइशी दाई कोड या दा सेशन कोड मुश्किल इंशाअल्लाह और वो बिल जियाद नाइंसाफी दा हर उन्वान इज्तिमाई नाइंसाफी मुश्ना इंशाअल्लाह वकीला टीम अज़मो इंशाअल्लाह दादरसी जुर्मना वमिदर از هر طبقه معاشره इंशाअल्लाह कोशिश मुनी टीम दاشته باشی कि मुना عمر सही माना हम तर्जुमानी से गना हम मसले मसाइल कौम रे इंशाअल्लाह हल करना सलावत बुलंद आवाज़ बुलंद अव्वल स्टेज में नहीं ज़्यादा बुदी बहुत ज़रूरती अगर कौम मुत्तहिद बाशा अगर कौम इत्तेफाक दاشته باشه این سید پیش اتحاد قوم है جیسیت نداره دی روزم گفته بودی تیم روزم بودی اگر ما متحد باشی دیگه این سید پیش اتحاد و اتفاق قوم है جیسیت نداره انشاءالله بلتنی هیچ ناامید نیسته هیچ مایوس نیسته هیچ زیاد سپایم نمیزنی که به سید گون نمره مور ملاو شده گفتم او یک نمره ملاو مشنه یک نمره ملاو مشنه امو که سیت را گرفته در خلاف از او احتجاج کنیم شما احتجاج کنید بس تو ما احتجاج کنم یک جمله بگی بعد دو جمله بگو خلاف از او یک گپ بیزن بعد دو گپ میزنم تو یک تقریر کو بعد 100 تقریر منم خلاف شد یا خوب بگی کی کده ای کار را امی باندلی را کی کده چرا نموگی کی کده تو بیا بگی کی کده دیگه چرا قوم را چیز منی
پریشان گره یک قدر حساسیت انداخته من مردم که جوانای از ما بشارگو گریه منه خواهرها مادرها نام خورده نمیتونه مایوس شده به احساس کمترین مبتلا شده که سیٹ از بین رفته بازی قوم دیگه نابود شده موجی پیش از 2018 پیش من سیٹ داشتی نداشتی دیگه لیکن ما زنده مندی یا نمندی او داشتی گیس داشتی هر چیز داشتی از این خاطر این سیٹ را قدر بال نبرید که صبح اگر سیٹ گونم نملاو نشد بالفرض اگر می داندلی نمشد یا قریم تا داندلیش دا که ما جلسه گرفته اگر داندلی نمشد ما جلسه نمیگرفتی ما احتجاج نمیگردی یک داندلی شده یک آدم 400 روڑ گرفته 9000 روڑ گرفته این رو خونه میلی ما بله نیدم سمجھوتا نداری بالفرض بزرگا گوش کن بالفرض امی داندلی نمشد و امی سیر را جمعیت والا مبورد بس چکار مکردیم بگین چکار مکردیم انونا حق داره یا نداره یہ حلقه 40 منه حلقه 40 اگر آزرا آباد است بس بلوچم آباد اگر آزرا آباد است بس اوغوم آباد امی داره نیه بالفرض داندلی نمشد امی سیٹ را جمعیت مبورد بس چکار مکردیم اگر امی سیٹ را پشتونخوا مبورد بس چکار مکردیم خب آلی اگر سیٹ را پشتونخوا نبرده او ختم شد پشتون ختم شد اونا باید احساس کمتری مبتلا شده اونا باید که دیگه دالی منی خو جنگ نه اونا بگنه ختم دیگه آلی مو پشتون ختم شد دیگه مو ایش کار نمیتونیم آلی بلوچ من امزی علاقه است اگر بلوچ را سیچ ملاو بالفدی خو خودی بلوچا ما بسیار یک جمله اختر سردار اختر منگل را یہ بسیار بهترین جمله گفتیم دمزی معامله که گفت باید یک اکثریتی علاقه که هزارتاون است که حضرت منیش است نمایندگی زور یک بلوچ میده یعنی بلوچ از خود رو مگه غلط است نباید بلوچ رو بدیم بالفرض پیش نده که این سیٹ رو ما بردی بلوچا ده احساس کمتری مطلع شده بود اوغانا ده احساس کمتری مطلع شده بود زندگی کدور ایله کده بود خبده کدور ایله کده بود تمام قرار ایله کده بود که دیست بله دیست پیشه دیگه ده گرمی دیگه سیٹ رافت دیگه نه بلکه اونا محتاج سیتش نیه امروز سیت هم نداره شهر کویتا دگیر زنایه همی داره یا نیه امروز سیت هم نداره دمنه های کورت اشتنا داغنا جج پیش زنایه تو که سیت داشتی یک جج داره تو همی سیت دو سیت بوده میدم یک دانه جج داره مو چیز داره مو یک قدر مردم را خواب خیالی انداخته بود که اگر ما دو سیت بردی بزی قوم دیگه ای قوم خدا خبر چی قوم جور شده یک قدر مردم در روی هوای برده بود که مردم بسیار امیدوار که بود رسیش ببره خدا خبر دیگه یک هزارتون لندن جور مشنه مریاباد امریکا جور مشنه خدا خبر دیگه خانه از مش نهر شیر مایه خدا چی کارم مشنه دود نسیت برد اگو تبدیلی منی معاشره اما تا گوگه تبدیلی ما مگم تبدیلی که نماد مثبت بلکه منفی تبدیلی آماده طایفه بازی زیاد شد قومی مذهبی جنگ زیاد شد اختلافات زیاد شد صرف معامله هزارتان شما دیدی نمید 3-4 سالی کونه را شما توخین چقدر بچه یک دیگه کشتم اینجی نکشتک مگر من امزی سوسایتی از ما چقدر جوانای ما خودکشی کرد مگر نکرد چقدر جوانای از ما زندگی خود از دیستد چقدر نشهی زیاد شد منشیات زیاد شد من از این معاشره چقدر بیراروی زیاد شد چقدر ناموس مال اعلام شد فوبیش فیسبوک آمد موگیش فیسبوک آمد چرا نمردی؟ چرا حساسیت نشان ندادی؟ چرا احتجاج نکردی؟ لا مذهب سیت از بین رفت دنیا رو به سر بالی داده که من ختم شدی هیچ ختم نشده ما به سیت هر من حقوق رو میگم انشالله ما هیچ نه اگو کمپنی گیس را بجومی را اولا رجاوت نمیدی که اگر برای نگاه کم بل رئی من برای مزیاد بل رئی کنه ما قدر استقامت کنی نشان میدی که نه دیگه ما طول استحصال قوم را کدو نمیدی بازی خاطر تیج نمنا باید ریکویست منم زیاد هم حساسیت دزی معامله نشان ندید چرا که ده اختیار است تیج نیه این ده اختیار دو کلانه است این گیم را کده و گفتم یک نمونه که تو میتونی این سیت رو بگی به خلاف اندونه استفادگی کو وقتی گفته نمیتونی
هذا من یک چیز باید که تمام مؤسسات باشی او معمولی بقای مردم است معمولی ناموس از است بله دو چیز باید سمجھوتا نکنی بله بقا سمجھوتا نکنی بله ناموس سمجھوتا نکنی بله ریزه پیزه مسائل من پاکستان بسیار اقوام ها است آقا خانی است خوجه است بسیار کلان کمیونیتی است که امتیاز نداره لیکن امروز شکی از نده پاکستان میچله امروز حکمرانی از نده میچله گب از نده زیاد گوش مشنه که ما سیٹ داشته باشم ما در تفرقه باشم ما دست در گریبان باشم ما برای ازید تلاش کنم که دیگه خودم کم بزنم برای ازید تلاش کنم که یکی دیگه یک طبقه معاشره من منفی کنم دیگه ای هیچ نمونه معاشره تبدیلی نمایا از خاطر به سیتم ما زنده منده سیت مبرم زنده ممندی و به سیتم مو زنده منده انشاءالله ما تمام شم درخواست منم که پروژکت هایی که ما روی داره بالخصوص اینجا بزرگا ششتا سرچنده ششتا قابل احترام تمام شی اسکولی که ما گرفته ابتدایی مراحل 100 دانه بچه را فری ایژوکیشن میدی بچه‌ای که واقعا غریبه واقعا مالی استطاعت نداره اونا میتونه شما علی مدل اسکول رایی کن انشاءالله هم فری تعلیم است منشی و هم منشی ناشتا و غیره دوستا مهیا مونه و همینطور اگر تعاون از ما شما باشه تعاون باشه بکنی خوب اگر منظم باشه ما یک ریزه مثال میدم دیگه در نجی محفلات دو مال اینجا میدم این قوم اگر منظم خوب باشه مثل آقا خانی مثل خوجه مثل میمن مثل قوما که اونا بسیار منظم قوم است اختلافات نداره جنگ و جدل نیست ما اگر یک منظم قوم باشی هر سال ما یک دنام یک فطره میدی فطره روزه همین چند میدی پیشنه سال چند داده بودی 420 روپیه میداره کم سے کم وہ آفتش لگ آبادی داره از منه 5 لگ آبادی شم اگر فطرهش جمع شده خبر چند مشنه 21 کروڑ روپیه صرف یک فطره 21 کروڑ مشنه تو 21 کروڑ هر سال یک یونیورسیتی کالج زده میتونه اسکول زده میتونه علاوه از اخراجاتی که ما داره علاوه از کارهایی که ما داره که بیهوده رسم رواج غلط داره اسرافی که در سیاه مشنه و دیگه معمولا مشنه اگر اینا را ما منظم کنی خدا گواهه ما محتاج کوئی امپی نداره وقتی تو طاقتور شدی هر امپی ازی تو نداشته باشی امپی اگو امپی کو کس دیگه داشته باشه اول ترقیتی کار مای پشخانی است تو مونه چرا تو محتاج دست و یه ذهن خمیلی این قانون فطره ده هر کس محتاج تو بود هر کس ضرورتمند تو بود او حفاظت تو رمونه او عزت تو رمونه اگر تو محتاج اگو کس دیگه باشی بس بفهم که دیگه او استحصال تو رمونه او تحقیر تو رمونه من شهر کویچه باید که ما دیگه باید که ضرورتمندی از ما باشه ما باید که ضرورتمندی کو کس نباشی دیگه باید مجبور باشه ما باید مجبور نباشی بی‌بس نباشی و این تمام کار زمانی مشنه که ما یک قوم جور شنی ما اختلافات قومی مذهبی را ختم کنی ما باید که تمام اختلافات طایفگی را ختم کنی ما یک پلتفرم داشته باشی و من ایزو باید جدوجهد کنی تلاش کنی ما یقین داره اتحاد از ما میتونه که هر بچه قوم را معیاری تعلیم حاصل شونه هر بچه قوم معیاری صحت سهولیات صحت ملاو شونه هر بچه قوم از ما معیاری غذا شده ملاو شونه این حق هر بچه از ما است و این کار را گفتم قومی مرکز انشاءالله جور منی من ایزو تمام شعبه ها زندگی جوانه اونجی حاضر مشنه علما هم برش دفتر لازمونی انشاءالله یک قوم را منظم قوم جور منی یک قوم را باوقار قوم جور منی انشاءالله بسیار در زودی میگردیم که ما برای خواهرای خو برای مادرای خو که شما باید که گروه بگیرین من ایزو لکایی کن ما مینی فیکتریز برای خواهرای مادرای خو میزنیم این کار به امتیه شده مگر پیشنه امتیه گودن ریزن مینی فیکتری کارخانه زده بود ما گفتم که 5 ساله کارکردگی ریک سیمنت باجره کل ربر کو دیگه کو کارکردگی نشان بدی نہیں نکده ایش تبدیلی نماده این تبدیلیار انشاءالله میری هم بله جوانای خو
تخمو منی ملک زندگی منی که ملک دازی ملک قانون جنگل است اینجی و این دازی جنگل تو زمان زنده مندم میتونی که من از جنگل تو باید شیر جور شنی اگر من جنگل تو شیر جور نشدی نمیتر تو استحصال تو مشنه نمیتر حق تو گرفته مشنه نمیتر که تو ظلم مشنه انشاءالله من از جنگل هر جوان ما شیر است و هر من حقوق از روز کتوب من انشاءالله من میگیری و حاصل منی به مردم خوره دنیاوی سهولیات میدی و باز از تمام شم شکریه ادا منم و یک چیز دیگه هم در خدمت شما عرض کنیم که بعضی سوال مونه که این کرسی از کجا مایا این استیج از کجا مایا پیسه از اینا را کی میده ما صرف احتساب را قائل شستم من معاشره باید احتساب باشه ما در بزرگای از ما در الیکشن کمپین از ما مورا چیز کار کرده کمک کرده بود اول شکریه از اینا را دامونی دوم امیری تاج محل الهادی شادی حال امیری تاج محل تمام کرسیایی که مورد هر جلسه مدد فری دادد انشاءالله پورا کرسیایی که مورا در هر جلسه مدد بود فری داده بود اما الهادی شادی حال هم کرسیایی که برای ما رایی کرده دیده اونا بسیار کم قیمت برای از ما رایی کرده ما نزیاد بریانی دادیم نزیاد قابلی دادیم دمدی چایدن توخت شاید که پوستر از ما نباشه امی طرف یک از دوستا داره اونم تنقید میکنه آجی آقا در حسین آباد پوستر نداره در کرانی پوستر نداره ما وقت پیسه ندارم وقت پوستر ندارم پیسه ندارم نه پیسه خرج منم وجه چی است ما نماده که 1 کروڑ خرج کنم برم 10 کروڑ بگیرم ما آماده تاکه برای خود خدمت کنی از خاطر در شعور آدم محتاج کو پوستر محتاج کو جنده محتاج کو نان و بریانی موقت گشنگی یعنی قوم را نجات میدی موقت سادگی یعنی قوم را نجات میدی موقت اتحاد قوم را نجات میدی موقت صداقت قوم را نجات میدی انشاءالله گفتی از که قبر محساس آلی که نبردو گبنی است که من نبرده آلی بے بختار بسیار کلام داندلی کده بود بسیار کلام داندلی کده باز هم شرکتی شما جیری از موسته جیری از رقوم است جیری حضرت مولا است و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته हमारे साथ